این قسمت فوربو در مورد ایده است. ایده برای شروع یک کسب و کار آنلاین. توی قسمت‌های قبلی در مورد تعریف استراتژی و مارکتینگ توضیح دادم و گفتم که اگر بخوایم یک کسب و کار جدید رو شروع بکنیم، باید هدف‌های اون رو مشخص بکنیم و بعد ببینیم که چطوری میتونیم با مارکتینگ بهشون برسیم. اما برای شروع ما نیاز به یک ایده ساختار یافته هم داریم. ایده‌ای که اصلا بتونه اهداف ما رو توی خودش معنی کنه. سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که به فوربو نگاه میکنید و اون رو دنبال میکنید. توی این قسمت بجز مرور راههایی که برای رسیدن به ایده میتونیم استفاده بکنیم، روش‌هایی که بنیانگذارای کسب و کار برای شروع کارشون استفاده کردن رو هم بررسی میکنم. بنیانگذارهایی که بیزینس‌هاشون رو توی پادکست فوربو تا اینجا بررسی کردم. توی فصل 7 پادکست فوربو توی هر قسمت من داستان یک کسب و کار رو مرور کردم. اگر دوست داشتید پادکست رو بشنوید، فقط کافیه فوربو رو توی اپ‌های اپل پادکست، کست باکس، اسپاتیفای سرچ بکنید یا از لینکایی که توی دیسکریپشن میذارم استفاده بکنید. خب بریم سراغ این قسمت 125 فوربو درباره ایده، علاقه شخصی، نیاز شخصی. شما با چند تا پیش‌فرض باید برید سراغ ایده. پیش‌فرض اول اینه که قراره یه مدتی روی کسب و کارتون وقت بذارید. قراره مدتی سود خاصی نداشته باشید. قراره در حال یادگیری باشید یک مدتی و مطالعه بیشتر بکنید در مورد موضوع کسب و کارتون و قراره زمان زیادی رو باهاش به هر شکلی که شده وقت بگذرونید. خب چه چیزی باعث میشه که شما توی این شرایط با کسب و کارتون همراه باشید و ازش خسته نشید؟ این مدتی که میگم بازش تقریبا بین 1 تا 3 سال میتونه باشه. اگر قراره به صورت جدی کسب و کاری رو روش سرمایه گذاری بکنید، باید حواستون باشه که قرار نیست کار 1-2 روزه و یا 2-3 ماهه باشه. پس باید به سراغ چیزی بریم که بهش علاقه داریم و دوست داریم که توی اون حوزه فعالیت بکنیم. مهمترین بخش مربوط به ایده رو من به علاقه اختصاص میدم. اگر اون علاقه و اون دغدغه شخصی وسط نباشه، خیلی احتمالی زیاده که شما وسط کار زمانی که مشکلات سر کلاشون پیدا میشن تصمیم بگیرید که دیگه این کار رو ادامه ندید. اگرم ادامه بدید طبیعتاً سختی زیادی میکشید و اذیتتون میکنه. پس یه فاکتور خیلی مهم توی پیدا کردن یک ایده و سر و شکل دادن به اون علاقه به خود اون ایده هست. حالا این ایده ها از کجا میان؟ اولین چیز نیاز هست. توی داستان کسب و کارهای مختلفی که توی فصل 7 پادکست دارم اونا رو بررسی میکنم، این موضوع رو به خوبی میتونید ببینید. بنیانگذارهای اون کسب و کارها اول یه نیازی رو توی زندگی خودشون احساس کردن و بعد به سراغ پیدا کردن راه حل برای اون نیاز رفتن و ایده کسب و کارشون اینطوری شکل گرفت. در کنارش باز هم علاقه‌مندی وجود داره. مثلا کوین سیستروم، بنیانگذار اینستاگرام، عکاسی دوست داشت. دوره عکاسی گذرونده بود و هدفش این بود که توی اپی که میسازه حتما فاکتور عکاسی هم باشه. کاربرها یه عکسی بگیرن، یه عکسی یه جایی منتشر بکنن و اونو به اشتراک بذارن. نیاز میتونه شخصی باشه مثل کوین سیستروم، میتونه به صورت کلی برای یک بازار هدف مشخصی هم در نظر گرفته شده باشه. مثلا شایلو یوویدا توی داستان ردبول وقتی که نوشابه انرژیزا درست کرد، اون رو برای کارگرهای تایلندی وارد بازار کرد. تایلند داشت رشد میکرد، داشت توسعه یافته میشد و کارگرهای زیادی مجبور بودن ساعتهای طولانی کار بکنن، پس به یه چیزی نیاز داشتن که بهشون انرژی بده. حتی وقتی که اون دیتریش ماتشیتس از اتریش اومد تایلند، خستگیشو با نوشابه کراتینگ دان که بعداً حالا شد ردبول، خستگیشو با اون رفع کرد. یعنی خودش احساس نیاز کرد که یه همچین چیزی رو لازم داره که توی اتریش هم داشته باشه و بعد اینطوری در واقع با هم رفتن توی اتریش و ردبول رو راه انداختن. داستان ردبول رو توی قسمت 108 پادکست فوربو میتونید به صورت کامل گوش بدید. هاوارد شولتز هم توی داستان استارباکس رفته بود ایتالیا و اون فضا و حالا هوای کافه‌های ایتالیا رو دیده بود و خیلی دوست داشت که یه همچین چیزی رو توی آمریکا هم ببینه. باز هم علاقه شخصی و اون نیاز خودش باعث شده بود که استارباکس چیزی بشه که الان وجود داره.
تلگرام هم در واقع به همین صورت به وجود اومد. پاول دورف وقتی که دید که اون سرویس ویکی که درست کرده بود دیگه آزادی و امنیت کاربرهاشو نمیتونه به خاطر حکومت روسیه تضمین بکنه، رفت کلا یه سرویس دیگه ساخت که بتونه این نیاز رو برای مردم برطرف بکنه. به جز نیاز، شناسایی و برطرف کردن ضعف‌های کسب و کاری که همین الان هم وجود داره یه راه خوب برای پیدا کردن ایده است. توی قسمت 116 که داستان اسپاتیفای رو گفتم اشاره کردم که دنیل دک خودش استفاده کننده سرویس‌های موسیقی نپستر و همینطور سایت‌های دیگه بود و به موسیقی هم طبیعتاً علاقه داشته دیگه. اما اون سرویس‌ها راه حلی برای گوش کردن قانونی به موزیک نداشتن. پس دنیل دک اسپاتیفای رو توسعه میده که هم دسترسی به موزیک ها رو راحت فراهم بکنه، هم اون مشکلات قانونی رو حل بکنه. پس اینطوری میشه که به ایده سیستم اشتراک موزیک برای اسپاتیفای میرسه. ترکیب کردن چند تا طرح و ایده کسب و کارهای مختلف با هم یکی دیگه از اون روش‌هایی که ما رو میتونه به ایده جدید برسونه. باز هم اگر بخوام از داستان‌هایی که توی پادکست گفتم مثال بزنم، میتونم به داستان ژانگ مینگ و تیک تاک اشاره بکنم. ژانگ مینگ اول وقتی میبینه که همه دارن روزنامه کاغذی میخونن، احساس نیاز میکنه که یه اپ درست بکنه برای خبر که خبرهای مرتبط با هر کس رو بهش نشون بده. این طرح و ایده یه طرح جداست. یه سری سرویس هم بودن که مثلا سرویس اشتراک گذاری ویدیو بودن، می اومدن به مردم ویدیو نشون میدادن و پلتفرم انتشار ویدیو بودن. ژانگ مینگ دقیقاً بعد از موفقیت اپ خبرخوان موبایلش یه دفعه میاد ویدیو رو هم وارد ایده کسب و کار خودش میکنه. اون سیستم پیشنهاد دهنده که قبلا برای خبر استفاده میشد با ویدیو ترکیب میشه و تیک تاک به وجود میاد. ایده یکی از موضوعاتیه که توی پادکست من زیاد در موردش صحبت کردم. اگر دوست داشتید توی یوتیوب هم بیشتر در موردش صحبت بکنم و ویدیو بسازم، حتما توی کامنت ها بهم بگید. توی قسمت 28 به نیچ مارکتینگ هم اشاره کردم. اینکه ما بیایم ایدمون رو دقیقاً برای یه گروه خاصی از بازار پیاده بکنیم. به چیزی فکر بکنیم که نیاز یه گروه خیلی خاص رو توی بازار میتونه رفع بکنه. مثلا گروه‌های سنی و جنسی رو هم برای اون زدم. مثلا اینکه بیایم برای یه گروه خاصی از آدم‌ها سرویسمون رو ارائه بدیم. مثلا بچه‌های زیر 5 سال، یا فقط بیایم کسب و کارمون رو برای مثلا نیاز مردا یا زنا طراحی بکنیم. توی قسمت 9 هم یه دور همه راهایی که میتونیم به ایده برسیم رو با محوریت خیاطی بررسی کردم. خیاطی رو در واقع به عنوان اون ایده اصلی مطرح کردم و بعد مثال زدم که چطوری میتونیم با بررسی نیاز، با برطرف کردن مشکل سرویس‌های فعلی و ترکیب کردن طرح‌ها به ایده‌های جدید در مورد خیاطی برسیم. توی قسمت 103 هم از چت جی پی تی برای پیدا کردن ایده استفاده کردم که پیشنهاد میکنم این قسمت ها رو هم حتما گوش بدید. لینکشون هم طبیعتا در دیسکریپشن هست. پس شما به صورت کلی برای پیدا کردن ایده دنبال یه چیزی که اصلا باش آشنا نیستید نباید برید. به فکر پیدا کردن ایده‌ای که تا حالا کسی بهش فکر نکرده و اجرا نشده و این حرفا هم نباشید. اول از همه چیز به علاقه های شخصی خودتون فکر بکنید. ببینید که چه کاری میتونید برای رفع کردن یک نیاز در اون حوزه انجام بدید. اگر از این طریق به ایده برسید، اون موقع است که میتونید با انگیزه توی کسب و کارتون بمونید و به فعالیتتون ادامه بدید تا به یه سری هدف که توی استراتژی یاد گرفتیم باید تعیینشون کنیم برسید. قسمت‌های فوربو مکمل هم دیگن و من توی قسمت‌های بعدی در مورد طرح کسب و کار و مدل‌هایی که میتونیم کسب و کارمون رو در فضای آنلاین ارائه بدیم صحبت میکنم. پس حتما قسمت‌های بعدی و همینطور قسمت‌های قبلی رو مد نظر داشته باشید. نظرتون رو حتما در مورد این قسمت برام توی کامنت ها بنویسید. اگر به نظرتون این قسمت میتونه برای کسی مفید باشه که با فوربو آشنا نیست، خوشحال میشم که این ویدیو و پادکست رو بهش معرفی بکنید. برای اطلاع از هر چیزی که به فوربو مربوط میشه میتونید به forbodm.com سر بزنید. من رضا توکلی ام و مرسی که این ویدیو رو تا اینجا نگاه کردید.